اکثریت نزدیک به قریب اتفاق مردم ایران میدونن و با گوشت و پوست خودشون حس میکنن که در حاکمیت این دیکتاتوری روز به روز دارن فقیرتر میشن. این درست عکس اون 3-4% طبقه حاکم هست که اونا از اون طرف روز به روز دارن ثروتمندتر میشن. حالا کیا هستن اونا؟ همین آخوندها، پاسدارها، اطلاعاتی‌ها و بقیه مزدوران سرکوبگر رژیم که تقریبا همه ثروت‌های ملی مردم رو به جیب خودشون می‌ریزن و آشکارا هم و رسما میان در تلویزیون رژیم میگن که ایران مال حزب الله است. این واقعیت تلخ البته روی کاغذ و آمار ارقامش در همه این سال‌ها قابل پیگیری بوده، اما در این گزارش کوتاه فقط به همین 2-3 سال اخیر میخوایم نگاه کنیم تا ببینیم که در دوران ریاست همین آخوند رئیسی جمعاً مردم ایران چقدر فقیرتر شده. روزنامه حکومتی آرمان در گزارش مفصلی در همین باره اینجوری نوشته: از سال 1400 تا کنون حقوق دستمزد به ایران پیوسته کمتر از نرخ تورم بوده است، به این ترتیب که سال 1400 نرخ تورم 39% بود و افزایش دستمزدها فقط 25%، یعنی 14% زیر نرخ تورم رسمی. سال 1401 نرخ تورم 41% بود و افزایش دستمزدها فقط 25%، یعنی 16% زیر نرخ تورم رسمی. سال 1402 نرخ تورم 46% بود و افزایش دستمزدها فقط 20%، یعنی 26% زیر نرخ تورم رسمی. و برای سال آینده با نرخ تورم 45% فقط 16% افزایش حقوق در نظر گرفته شده، یعنی 29% زیر نرخ تورم رسمی. خب با یه حساب کتاب ساده معلوم میشه که از سال 1400 تا امسال، یعنی طی 1 سال، حقوق هموطنان دستمزد بگیرمون در مجموع 56% زیر نرخ تورم رسمی که خود رژیم اعلام کرده قرار میگیره. یعنی اینکه قدرت خرید مردم در همین 2 سال اخیر به نسبت به سال قبلش نصف شده. طبیعی هم است که اگه نرخ تورم واقعی رو مبنای این محاسبات قرار میدادیم، عدد به دست اومده خیلی بیشتر بود و عمق واقعی فاجعه رو دقیق تر نشون میداد. اما بذاریم بگیم که با همین نرخ تورمی که نصف نیمه هم رژیم اعلام میکنه، خیلی از واقعیت‌های تلخ آشکار میشه. واقعیتی که از جمله اینو نشون میده که سال آینده بسا بسیار بسیار تیره تر از سالهای قبلش خواهد بود، مگر اینکه مردم موفق بشن بساط این رژیم رو با همه دستبندیهاش جمع کنن و خاکستر خاطرات تلخش رو هم از اذهان پاک کنن.